چرا ترک کردن تنفروشی برای برخی از زنها غیر ممکنه؟ چرا یه سری از زنها یا مردا وقتی وارد دنیای تنفروشی میشن و بعدش انگار توی یه چرخه گیر میافتن؟ فکر میکنید این کار فقط به خاطر فقره یا اجبار یا اینکه پای چیزای عمیق‌تر وسطه؟ برام تو کامنت ها نظراتتون رو بگید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با ساب و لایک حمایتمون کن. لطفاً با من همراه باش. تنفروشی انتخابه یا اجبار؟ خیلیا فکر میکنن کسی که وارد تنفروشی میشه خودش انتخاب کرده، ولی واقعا این انتخاب بوده یا اجبار؟ مثلا یه زن که توی خانواده‌ای فقیر بزرگ شده و از بچگی خشونت دیده چقدر حق انتخاب داشته؟ جامعه‌ای که هیچ وقت بهش فرصت بهتر شدن رو نداده چقدر بهش حق انتخاب داده؟ شاید از بیرون اینطور به نظر بیاد که کارش رو خودش شروع کرده، ولی واقعیت اینه که یه آدم وقتی حس میکنه هیچ راهی براش نمونده، حتی تنفروشی هم میتونه شبیه یک نجات به نظر بیاد. حالا تو فکر کن اگر شرایط سخت زندگی بهت فشار بیاره تا کجا مقاومت میکنی؟ تو کامنت ها بگو. اگر میخواهید نکات بیشتری رو بدونید، ویدئوی زن سیغه‌ای یا زن فاحشه یا زن تنفروش رو ببینید. لینک ویدئو رو در قسمت دیسکریپشن گذاشتم. نظرتون رو برا من بنویسید. نظرتون برام مهمه. چرا ورود به تنفروشی ساده و خروجش سخت تره؟ ورود به تنفروشی شاید برای خیلیا توی لحظه یه تصمیم ساده باشه، یه کار موقتی برای حل مشکلات، ولی چرا بعد از مدتی نمیتونن از این کار بیرون بیان؟ دلیلش اینه که این کار شبیه یک باطلاقه. هرچی بیشتر بمونی بیشتر فرو میری. روابطی که با آدمای مختلف داری، اعتیاد به پولی که سریع به دست میاد و حتی ترس از قضاوت آدمای دور و برت، همه دست به دست هم میدن که یک نفر نتونه از این دنیا بیرون بیاد. حالا این سوال رو از خودت بپرس. اگه تو بودی میتونستی از این باطلاق فرار کنی؟ نظرت رو برام بنویس. چطور جامعه تنفروشا رو در زنجیر نگه میداره؟ جامعه از یه طرف تنفروشا رو قضاوت میکنه و از طرف دیگه نیازها و تقاضاهای خودش اونا رو توی همون موقعیت نگه میداره. مثلا توی خیابون یا شبکه‌های اجتماعی نگاه‌ها و قضاوت‌های تند مردم یه زنجیره نامرئی رو میسازه که تنفروش نتونه از جاش تکون بخوره، چون هر جا بره انگشت اتهام روشه. فکر کن چرا جامعه‌ای که از یک طرف نیازمند این قشره، از طرف دیگه بیشتر فشار رو بهش میاره. نظرت رو توی کامنت ها بنویس. ویدئوی زنان روسپی، سکس با زنان تنفروش پر از نکات مهمه. لینک ویدئو رو در قسمت دیسکریپشن گذاشتم. حتما ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. نقش خانواده در موندن یا رهایی از تنفروشی. وقتی محیط خانواده پر از خشونته، سوء استفاده یا حتی بی‌توجهی باشه، اون فرد کم کم حس میکنه که تنها راه فرار از این شرایط تن دادن به کاریه که شاید خودش هم علاقه بهش نداشته باشه. حالا تصور کن یه دختر توی خانواده‌ای بزرگ بشه که پدرش مدام بهش بی‌توجهی میکنه یا مادرش فقط به فکر مشکلات خودشه. این دختر ممکنه برای جلب توجه وارد روابطی بشه که نهایتاً اونو به تنفروشی برسونه. حالا بدتر،
بعضی خانواده ها به خاطر فشار مالی خودشون بچه هاشون رو مجبور میکنن به این مسیر وارد بشن. به نظر چقدر رفتار خانواده میتونه مسیر زندگی یه آدم رو تغییر بده؟ ذهن و روان یه تنفروش چرا گیر میفته؟ تنفروشی فقط یک کار جسمی نیستش. این کار روی عمیق‌ترین لایه‌های روان فرد تأثیر میذاره. اون فرد مدام با حس ترس، استرس یا حتی شرم روبروه. تصور کن هر روز کسی با تو مثل یک کالا رفتار کنه بدون اینکه ارزش انسانی تو رو ببینه. این رفتارها باعث میشه که فرد کم کم باور کنه که بجز این کار به درد هیچ کار دیگه‌ای نمیخوره. حتی اگر فرصتی براش پیش بیاد که این کار رو ترک کنه، ذهنش بهش میگه تو برای این کار به دنیا اومدی و کار دیگه‌ای بلد نیستی و بیرون هیچ آینده‌ای نداری. آیا تنفروشی همیشه با پول شروع میشه؟ بیشتر مردم فکر میکنن که تنها دلیل تنفروشی فقر و نیاز مالیه، ولی همیشه اینطور نیست. گاهی آدما برای جلب توجه وارد این کار میشن. مثلا زنی که توی خانواده یا رابطه های گذشتهش دیده نشده ممکنه برای اینکه حس کنه مهمه تن به این کار بده. گاهی هم انگیزه های پیچیده وجود داره، مثل حس قدرت. بعضی افراد از این کار میتونن با کنترل دیگران پول به دست بیارن یا توجه زیادی رو جلب کنن، لذت هم ببرن. این انگیزه ها شاید در ظاهر جذاب باشه ولی در نهایت باعث تخریب بیشتر روان اون فرد میشه. از طرف دیگه بعضیا به خاطر روابط سمی وارد این مسیر میشن. مثلا زنی که توی یک رابطه سمی با یک مرد قرار گرفته و اون مرد ازش سوء استفاده میکنه. راه نجات از تنفروشی ممکنه یا یک خیال خامه؟ نجات از تنفروشی به 3 عامل اصلی بستگی داره: خواست خود فرد، حمایت اطرافیان و وجود منابع لازم مثل رواندرمانی و کمک‌های مالی. اگر یکی از این عوامل نباشه یا کم باشه، ترک این مسیر خیلی سخت‌تر میشه. مثلا فردی که خودش نمیخواد تغییر کنه، حتی اگر بهترین امکانات رو هم داشته باشه، نمیتونه از این مسیر خارج بشه. یا برعکس، فردی که به شدت خواستار تغییره ولی هیچ حمایتی رو نداره، ممکنه دوباره تو این مسیر قرار بگیره. مهمترین بخش اینه که اون فرد باور کنه که میتونه زندگی بهتری رو داشته باشه. این باور نیاز به زمان و تلاش و حمایت داره. تو فکر میکنی جامعه چطور میتونه توی این تغییر نقش داشته باشه؟ ایده‌هات رو با ما به اشتراک بذار. عزیزای من، ساب و لایک یادتون نره. شاد باشید.